سلام، شما به پادکست قیرات گوش میکنید. قسمت اول، فلز طلا. خب اول از همه با هم یه بررسی داشته باشیم روی این که اصلا این فلز طلا چی هست. طلا اسم یه عنصره که با نماد شیمیایی AU نمایش داده میشه و در گروه 11 جدول تناوبی قرار داره. این نماد شیمیایی از یه نام لاتین گرفته شده به نام آوروم که معنیش میشه درخشش سپید دم. طلای خالص یه فلز درخشنده و به رنگ زرد براق هست. این فلز به خاطر کمیاب بودنشه که بسیار با ارزش شمرده میشه. طلا به طور خالص توی طبیعت به صورت دانه‌ای و یا تکه‌ای بین سنگ‌ها، کانی‌های بلوری شده و مواد ته‌نشینی آبرفتی یافت میشه. از ویژگی‌های منحصر به فرد این فلز میتونیم به زیباییش، درخشندگی بی‌بدیلش، شکل‌پذیری و چکش‌خواری بسیار خوبش، مقاومت زیادش در برابر عوامل طبیعی مثل هوا، آب و تغییرات دمایی اشاره کنیم. کشسانی بالای این فلز به طوریه که اگه ما 1 اونس از طلا رو که میشه حدوداً 28 گرم چکش بزنیم میتونیم تا 5 مایل یا حدوداً 8 کیلومتر کش بیاریم. اما با این وجود ساختارش بسیار سنگین و متراکمه. عدد اتمی طلا 79 و جرم اتمیش 1970. طلا یه رسانه‌ای خیلی خوب برای گرما و جریان برقه. طلا در برابر بیشتر اسیدها پایداره، اما در نوعی اسید به نام تیزاب سلطانی حل میشه. چگالی طلا 19.3 گرم بر سانتی متر مکعبه. یعنی 1 سانتی متر مکعب تقریباً اندازه 1 حبه قنده که توی اون 1 حبه قند 19.3 گرم وزن طلا وجود داره. 1 سانتی متر مکعب آب 1 گرم وزن داره. طلا معمولاً به صورت آلیاژ همراه با فلزات دیگر استفاده میشه و مس رایج‌ترین این فلزاست که با طلا ترکیب میشه. همچنین برای آلیاژ سازی از این فلز طلا میتونیم از فلزات دیگه‌ای مثل نقره، نیکل و پالادیوم هم استفاده کنیم. طلا به نسبت ترکیب شدنش با فلزات دیگه میتونه به رنگ‌های طلای قرمز، طلای سفید، طلای زرد مایل به سبز، طلای آبی، طلای بنفش و روزگلد نمایان بشه. نقطه ذوب طلا 1064 درجه سانتیگراد و نقطه جوشش 2700 درجه سانتیگراده. طلا شکل کریستالی ویژه‌ای نداره و اصطلاحاً بیشکل یا آمورفه. درجه سختی این فلز بین 2.5 تا 3 موس هست. طلا در دسته فلزات نجیب قرار میگیره. فلزات نجیب همونایی هستن که نسبت به اکسید شدن کاملاً یا میشه گفت تا حد زیادی مقاومن. از طلا گاهی به عنوان پوشش روی فلزات دیگه هم استفاده میشه. حالا بریم یه نگاهی داشته باشیم ببینیم طلا در طول تاریخ به چه شکل‌هایی نمود پیدا کرده. میشه گفت طلا یکی از قدیمی ترین فلزاتیه که به واسطه بشر کشف شده و مورد استفاده قرار گرفته. قدیمی ترین طلای یافت شده مربوط میشه به غارهای اسپانیایی. یعنی مقدارهای کمی از طلای طبیعی اونجا یافت شده که تقریبا مربوط میشه به اواخر دوره پارین سنگی و یا 40,000 سال قبل از میلاد مسیح. زمان پیدا شدن طلا حتی به پیش از زمان کشف نقره برمیگرده. 5,000 سال قبل از میلاد طلا برای اولین بار استخراج شده. و اولین مصنوعات ساخته شده به واسطه طلا مربوط میشه به اواخر هزاره 5 قبل از میلاد و اوایل هزاره 4 قبل از میلاد و حدوداً تمدن مصر. اگه بخوایم به یه سری از آثار مرتبط به اون زمان اشاره کنیم، باید در مورد گنجینه توتنخامون صحبت کنیم و تابوت اون که از 110 کیلوگرم طلای خالص ساخته شده که چهره ایشون روی اون با دست کنده‌کاری و تزیین شده.
در این زمان استفاده از طلا توی جواهرسازی و تزیینات به جز برای خود فرعونیان و خانواده هاشون و کاهنان معبد و مقامات بلندپایه ممنوع بوده. یعنی مردم عادی نمیتونستن از طلا به عنوان جواهر استفاده بکنن. اولین بار 3900 سال قبل از میلاد طلا توسط مصریان ذوب میشه. 600 سال قبل از میلاد برای اولین بار توی سرزمین اتروسکان که میشه همون ایتالیای فعلی از طلا توی دندون پزشکی استفاده میکنن. 564 سال قبل از میلاد مسیح اولین ارز بین المللی دنیای باستان به دستور کراسوس که پادشاه لیدی بوده از طلا ضرب میشه و اسمش کروسید بوده. حدوداً میشه گفت 500 سال قبل از میلاد مسیح که هخامنشیان حکومت می‌کردند، طلاسازان با ساختن ریتون‌ها و همچنین گنجینه آمودریا یا اسم دیگه‌اش گنجینه جیهون که شامل 170 تا قطعه مثل دستبند، بازوبند، عرابه طلایی با 34 تا اسب و آثار فوق‌العاده دیگه از طلا و نقره خودشونو به جهان معرفی می‌کنن. 300 سال قبل از میلاد مسیح رومیا با یه تکنیک خاص از طلای رنگی می‌سازن و جام معروفی رو می‌سازن که لیکورگوس نام داشته که وقتی نور به این جام برخورد می‌کرده رنگش تغییر می‌کرده و به گونه‌ای با این کارشون گریزی به علم نانوتکنولوژی زدن. توی ایران برای اولین بار توی حدود 500 سال قبل از میلاد مسیح سکه‌هایی از طلا به دستور داریوش کبیر توی دوران هخامنشیان ضرب میشه. 50 سال قبل از میلاد در روم باستان سکه‌هایی رو ضرب کردن که حقوق سربازان خودشون رو با اونا پرداخت می‌کردن. حالا یه نگاهی داشته باشیم به اینکه طلا کجاها کاربرد داره. اول از همه توی همون صنعت جواهرسازی. طلای خالص بسیار نرمه و برای اینکه استحکام این فلز رو ببریم بالا، اونو با فلزات دیگه ترکیب می‌کنیم تا بتونیم به راحتی توی صنعت جواهرسازی ازش استفاده کنیم. گسترده ترین کاربرد طلا توی همین صنعت جواهرسازیه. خواص منحصر به فردی که طلا داره مثل جلا، درخشندگی بسیار بالا، رنگ زرد خوشایندی که داره، مقاومتش در برابر کدر شدگی، قابلیت مفتول شدن، چکشخواری و قابلیت تبدیل شدنش به ورقه ها در طرح‌ها و شکل‌های مختلف باعث میشه که استفاده از اون توی صنعت جواهرسازی بسیار آسان بشه. توی صنعت الکترونیک طلا به خاطر رسانایی بالا و مقاومت زیادش در برابر خوردگی و زنگ زدن بسیار زیاد استفاده میشه. به همین دلیل طلا توی اتصالات، پست‌های تقویت کننده، لحیمکاری، سیم‌های ارتباطی و نوارهای ارتباطی نقش مهمی داره. به هر صورت تقریباً توی هر وسیله الکترونیکی که ببینین مقدار کمی طلا مورد استفاده قرار گرفته. برای مثال میتونیم بگیم از طلا توی موبایل ها، ماشین حساب ها، وسایل دیجیتالی، GPS ها و خیلی چیزای دیگه و وسایل الکترونیکی بزرگ مثل تلویزیون ها، کامپیوترها و ابرپردازشگرها استفاده میشه. با وجود اینکه طلا یه فلز گرون قیمت به حساب میاد، ولی توی حرفه دندون پزشکی بسیار ازش استفاده میکنن. از آلیاژهای طلا برای پر کردن دندونها، ساختن دندونهای مصنوعی، تاج دندونها و کاربردهای ارتودنسی استفاده بسیاری میکنن. از مهمترین دلایل استفاده گسترده طلا توی دندون پزشکی میتونیم به ویژگی شیمیایی این فلز اشاره کنیم که ساختار ثابت و غیرقابل ترکیب این فلز با مواد دیگره. توی علم پزشکی هم میتونیم حضور طلا رو ببینیم. اینطوری که طلا برای تشخیص خیلی از بیماری‌ها مثل سرطان‌ها، مالاریا، ایدز و خیلی بیماری‌های دیگه استفاده میشه. طلا رو توی نوارهای تست استفاده میکنن و وقتی یک قطره خون از فرد بیمار رو روی این نوار تست قرار میدن، اگر اون فرد مبتلا به مالاریا باشه، دیسک نانوذرات طلا تغییر رنگ میده و به این واسطه میتونیم متوجه مبتلا بودن یا نبودن اون فرد بشیم. همچنین با استفاده از نانوذرات طلا به درمان یه سری از بیماری‌ها مثل همین سرطان‌ها، سکته قلبی و خیلی از بیماری‌ها میپردازن. طلا توی صنایع فضایی هم کاربرد داره. مثلا از طلا توی مدارهای موجود توی فضاپیماها استفاده میکنن. به خاطر اینکه طلا یه رسانا و رابط قابل اعتماده.
یا برای مثال توی بخش‌های از وسایل فضایی به وسیله فیلم پلی استری از طلا استفاده می‌کنن و روی اون رو می‌پوشونن. این فیلم اشعه مادون قرمز رو منعکس می‌کنه و باعث میشه که درجه حرارت تثبیت بشه. مثلا روی کلاه ایمنی که فضانورد میپوشه یه لایه از همین فیلم نازکی که از طلا ساخته شده هم میکشن. این فیلم نازک بیشتر اشعه خورشیدی که خطرناکه و توی فضا وجود داره رو منعکس میکنه و باعث میشه که از چشمها و پوست فضانورد محافظت بشه. توی صنایع غذایی از طلا به این شکل استفاده میکنن. طلا مثل یه افزودنی به خوراکی‌ها و نوشیدنی‌ها اضافه میشه. مثلا از طلا ورقه‌های بسیار نازکی میگیرن و اونا رو به صورت پوسته توی پخت یا برای تزیین و زیبایی روی بعضی از خوراکی‌های تجملاتی استفاده میکنن. لازمه اینو بگم که طلا توی ساختار شیمیایی بدن انسان هیچ جایگاهی نداره. همچنین باید بگم که توی حالت عادی فاقد هر گونه مزه یا ارزش غذاییه. یکی از مهمترین کاربردهای طلا استفاده از اون به عنوان پشتوانه پولیه. هزاران سال میشه که طلا به خاطر کمیاب بودنش و ارزش بالایی که داره به عنوان یک وسیله مبادله شناخته میشه. شروع این شکل استفاده از طلا به کمی قبل از شروع فعالیت بانک‌ها برمیگرده که صراف‌ها به ازای دریافت طلا از مردم رسیدهایی رو به اونا میدادن و اون رسیدها به خاطر داشتن اعتبار و مقبولیت در بین مردم یه نوع پول محسوب میشدن. در حقیقت این رسیدها نوعی پول بودن که به پشتوانه طلا انتشار پیدا کرده بودن. این روند با ایجاد نظام‌های پولی جدید مثل استاندارد طلا ارز ادامه پیدا کرد و الان هم برخی از نظام‌های پولی اعتباری دنیا از طلا به عنوان یکی از مهمترین پشتوانه‌های پولی خودشون استفاده می‌کنن. علاوه بر همه این کاربردهای طلا که بهشون اشاره کردم، باید بگم که طلا توی خیلی از مشاغل دیگه هم کاربرد داره. مثل چی؟ مثل داروسازی، شیشه سازی، هواپیمایی، لیزر علوم پزشکی، صنایع نظامی، ساختمانسازی، خودروسازی، پارچه‌های زربفت، تذهیب‌کاری، عکاسی، عینک‌سازی و خیلی از مشاغل دیگه. حالا که این اطلاعات رو در مورد طلا به دست آوردیم، خوبه که بدونیم این طلا از کجا به دست میاد. پس بریم چند تا از مهمترین معدن‌های طلای جهان رو با هم بررسی کنیم. معدن مورونتاو یکی از مهمترین معدن‌های طلا در جهانه. این مجتمع معدنی توی ازبکستان قرار داره و بهره برداری از این معدن از سال 1967 شروع شده. این معدن بزرگترین معدن روباز جهان به حساب میاد که حدوداً 600 متر عمق داره. تخمین زدن که در طول یک سال حدود 2.4 میلیون اونس طلا از این معدن تولید میشه. معدن گراسبرگ معدنیه که بالای یک کوه توی منطقه زلزله‌خیز استان پاپوا در کشور اندونزی قرار داره. نشست زمین باعث شده که این معدن بسیار بزرگ کشف بشه. این سایت شامل 2 معدن روباز و 1 معدن زیرزمینیه. در طول یک سال تقریباً 2.7 میلیون اونس طلا از این معدن استخراج شده. در سال 2001 تولید طلای این معدن به بیش از 3.5 میلیون اونس رسیده. گفته میشه که تا سال 2021 همه طلای این معدن خارج میشه. در ضمن این معدن یکی از معادن مهم برای استخراج مس هم به حساب میاد. معدن گلد استرایک یکی دیگه از معادن مهم استخراج طلاه که توی شمال شرقی ایالت نوادا قرار داره. این مجموعه هم شامل معدن روباز میشه و هم معدن زیرزمینی. زمانی که شرکت آمریکایی باریک این معدن رو خریداری میکنه، توی سال 1986 حدوداً 42 میلیون اونس طلا از این مجموعه استخراج میکنه. امروزه تولید سالیانه این معدن کمتر از 2 میلیون اونس طلا در ساله. معدن‌های خیلی زیادی در سطح جهان وجود دارن که طلا از اونها استخراج میشه، اما آخرین معدن مهمی که ما با هم بررسی میکنیم معدن المپیادا هستش. این معدن توی یکی از استان‌های مهم روسیه قرار داره که از نظر منابع معدنی بسیار مشهوره. این معدن از سال 1996 شروع به کار کرده و حالا نیمی از کل تولید طلای مسکو رو به خودش اختصاص میده.
تولید سالیانه طلای این معدن به حدوداً 1.3 میلیون اونس طلا در یک سال میرسه. این معدن از سال گذشته تا به الان رشد 12% هم داشته. حالا که چند تا از معدن‌های مهم طلای جهان رو با هم شناختیم، ببینیم توی ایران چند تا معدن طلا وجود داره و اونا کجا واقع شدن. توی ایران 3 تا معدن طلای مهم وجود داره که اولین اونا معدن طلای زرشورانه. این معدن به عنوان بزرگترین معدن طلای ایران شناخته میشه و در 35 کیلومتری شهرستان تکاب و 15 کیلومتری مجموعه تخت سلیمان قرار داره. این معدن با 110 تن ذخیره طلای خالص بالاترین ظرفیت تولید طلا توی کشورمون رو داره. دومین معدن مهم ایران معدن طلای آقدره است. این معدن در بخش تخت سلیمان و 30 کیلومتری شهرستان تکاب قرار داره. این معدن ظرفیت تولید سالیانه 2.2 تن طلا رو داره و همین الان هم فعال هستش. سومین معدن معدن طلای موته هست که در نزدیکی شهرستان میمه قرار داره. از این معدن روزانه 1 الی 2 کیلوگرم طلا استخراج میشه که درصد خلوص این طلا 70% که میشه طلای عیار حدوداً 18 عیار که در شمش‌های 2 تا 10 و 13 تا 15 کیلویی تولید میشه. در حال حاضر سالانه نزدیک به 200 کیلو طلا از این معدن استخراج میشه. جالبه که بدونیم توی کشورهای مختلف جهان طلا کجاها بیشتر تولید میشه و کجاها کمتر و کجاها بیشتر مصرف میشه و کجاها کمتر. اول از همه به میزان تولید بپردازیم. بیشترین تولید طلا توی کشور چین اتفاق میفته که یه چیزی هلوش 399 تن طلا رو شامل میشه. دومین کشور استرالیا هست با 312 تن طلا. سومین روسیه با 281 تن تولید طلا. چهارمین رتبه مربوط میشه به ایالات متحده آمریکا که 253 تن طلا تولید میکنه. پنجمی کانادا با 193 تن طلا و ششمی اندونزی با 190 تن. هفتمین کشور پرو هست که 155 تن طلا تولید میکنه در طول سال. هشتمین آفریقای جنوبی 123 تن طلا و نهمین مکزیک با 121 تن طلا. و کمترین تولید طلا مربوط میشه به غنا که 101 تن طلا تولید میکنه. در مورد مصرف طلا در سطح جهان باید بگیم بیشترین میزان مصرف طلا مربوط میشه به کشور چین. دومین کشور هند و سومی آمریکا. چهارمین کشوری که توی این لیست قرار میگیره امارات متحده عربی و پنجمین کشور خودمون ایران هست. ششمین رتبه برای ترکیه و هفتمی عربستان سعودی. هشتمین کشور مصرف کننده طلا اندونزی، نهمی روسیه و دهمین کشور مهم جهت مصرف طلا مصر هست. توی صنعت طلا و جواهر و یا زرگری از یه سری واحدها برای اندازه‌گیری استفاده میشه.
اگه بخوایم چند تاشو با هم بررسی بکنیم، مهمترینا شامل واحد کیلوگرم، واحد اونس، واحد گرم، مسقال، صوت و قیرات برای وزن سنگ‌های قیمتی و نیمه قیمتی به شمار میرن. باید بگم 1 کیلوگرم مساوی هست با 1000 گرم و 1 اونس مساوی هست با 31.1 گرم. 1 مسقال میشه همون 4 گرم و 608 صوت. 1 گرم برابر با 1000 صوت. همچنین 1 گرم برابر با 1000 میلی گرمه. هر 1 گرم شامل 5 قیرات میشه و خود 1 قیرات 200 صوت. وقتی صحبت از فلز طلا به میون میاد، باید راجع به پارامتر عیار هم صحبت بکنیم. اگه ما توی قطعه طلا هیچ اتمی جز اتم طلا نداشته باشیم، به اون طلای شمش یا طلای خالص میگیم. عموماً طلا رو به صورت آلیاژ با فلزهای دیگه استفاده میکنیم. مس، نیکل، نقره، پالادیوم و خیلی از فلزات دیگه فلزات مناسبی هستن برای اینکه با طلا آلیاژ بشن. واحد اندازه‌گیری خلوص آلیاژهای فلزات گرانبها مثل طلا عیارگیری نام داره. عیار طلا به مقدار طلای موجود توی اون آلیاژی بستگی داره که یه محصول مشخصی رو ما باهاش ساختیم. برای تعیین کردن عیار طلا از 2 تا روش تقسیم بندی میتونیم استفاده کنیم. یکیش معیار 24 قسمتیه و دیگریش معیار 1000 قسمتی. عدد عیار تمام طلا 24 است و اگه طلای 24 عیار باشه به این معنیه که طلا خالصه و آلیاژ ترکیب شده با فلز دیگه ای نیست. معمولاً هر چقدر عیار بالاتر باشه طلا نرمتر و شکل پذیرتر میشه. به همین خاطر طلا رو با فلزات دیگه ای آلیاژ میکنن تا استقامت بیشتری پیدا کنه و به استحکام دلخواه ما برسه. اگه طلای ما 18 قسمتی یا همون 18 عیار باشه به این معنیه که از 24 قسمت اون 18 قسمتش رو طلای خالص گرفته و 6 قسمت دیگهش شامل یه فلز دیگه میشه که با اون فلز پایه یا همون طلا ترکیب شده. این فلز ثانویه که با طلای ما که فلز پایه هست ترکیب میشه رو اصطلاحاً بار مینامن که میتونه یکی از فلزاتی مثل مس، نقره، پالادیوم، نیکل و یا کادمیوم باشه. بعضی از فلزا مثل سرب، قل، آلومینیوم و جیوه برای آلیاژ کردن با طلا اصلا مناسب نیستن. مشابه همین معیار 24 قسمتی، معیار 1000 قسمتی رو داریم که توی این قسمت بندی تعیین عیار طلای 750 به این معنیه که از 1000 قسمت موجود 750 قسمتش رو طلای خالص گرفته و 250 قسمت باقی موندهش شامل فلزات ترکیب شونده است که در واقع آلیاژ رو تشکیل میدن. اینطوری میشه گفت طلای 750 همون طلای 18 عیاره که یکی رو از روش 1000 قسمتی محاسبه کردیم و دیگری رو از روش 24 قسمتی، ولی هر دوی اینا به یک میزان شامل طلای خالص و به یک اندازه بار میشن. حالا اینکه ما متوجه بشیم که عیار این قطعه طلای ما چقدر هست اسمش عیار سنجیه. برای اینکه ما عیار این فلز رو تعیین بکنیم باید مقدار طلای خالص موجود توی اون قطعه رو محاسبه بکنیم. برای محاسبه عیار یک قطعه طلا به این روش ها عمل میکنیم. اولین روش عیار سنجی با سنگ محکه. توی این روش ما یک قطعه طلا رو روی سنگی به نام سنگ محک بارها میکشیم تا از خودش ردی به جا بذاره. همچنین یک سری کلیدهایی هست به نام کلیدهای شاخص که هر کدوم نشان دهنده یک میزان خلوص مشخصه که در کنار خطوطی که از قطعه طلا بر روی سنگ محک ایجاد کردیم کلیدهای شاخص رو هم میکشیم تا از اونها هم ردی به جا بمونه. بعد از اون مقدار کمی از یک نوع اسید مخصوص به نام تیزاب سلطانی رو روی اونا میریزیم.
در صورتی که بعد از ریختن اسید رد بجا مونده از قطعه طلامون تحت تاثیر اسید قرار گرفت و زودتر از اثر شاخص 18 عیار که روی سنگمون کشیده بودیم از بین رفت، به این معنیه که عیار قطعه طلامون از 18 پایین تره. اما اگه تحت تاثیر اسید قرار نگرفت و اثرش باقی موند، به این معنیه که عیار اون طلا برابر با 18 و یا حتی بیشتر از اونه. روش دیگه‌ای برای عیارسنجی که در واقع روش تخصصی تری هم محسوب میشه، عیارسنجی توی آزمایشگاه‌های ریگیریه. یه سری آزمایشگاه‌هایی وجود دارن که مسئولیت تعیین عیار فلزات گرانبها رو به عهده دارن و نحوه عملکردشون اینطوریه که قطعه کوچکی از قطعه طلای اصلی ما رو قیچی میکنن و به واسطه ابزارآلات و مواد شیمیایی مخصوص اون رو مورد آزمایش قرار میدن و میزان خلوص قطعه اصلی رو به صاحب طلا اعلام میکنن. عیارهای متداولی وجود دارن که تو سطح جهان از اونا استفاده میشه. برای مثال در ایران ما از عیار 17 18 و گاهی 22 عیار هم استفاده می‌کنیم. در سطح جهان معمولاً عیار 14 و یا حتی عیار 9 بسیار کاربرد داره. جدا از همه اینا یه سری نکات جالبی در مورد طلا وجود داره که فکر میکنم شنیدنش براتون جالب باشه. برای مثال توی برج خلیفه که در دبی قرار داره یه دستگاه خودپردازی نصب کردن که این دستگاه خودپرداز قابلیت اینو داره که در ازای دریافت پول از افراد طلایی رو با آرم امارات متحده عربی و همینطور برج خلیفه در اختیار اون فرد قرار بده. این دستگاه خودپرداز پرزرق و برق قادره که 320 شکل متنوع مثل شمش، سکه، جواهرات پوشیدنی با وزن‌های مختلف رو در اختیار مشتریانش قرار بده. یه واقعیت خیلی جالب دیگه‌ای که در مورد این فلز گرانبها وجود داره اینه که طبق تحقیقات به دست اومده به واسطه دانشمندان متوجه شدن که به خاطر به دست اومدن منابع طلای بسیار زیاد از شهاب سنگایی که با کره زمین برخورد کردن میتونیم به این نظریه برسیم که طلای بسیار زیادی در سیارات متفاوت در کهکشان و همچنین در خورشید وجود داره. نکته جالب دیگه این که در خون انسان حدوداً 0.2% طلا وجود داره. پژوهشگران فهمیدن که درخت اوکالیپتوس میتونه ریشه های خودشو در جستجوی آب توی مناطق خشک به اعماق بسیار زیاد زمین گسترش بده. وقتی این ریشه ها به مناطق غنی از طلا میرسن، همزمان با نوشیدن آب ذرات میکروسکوپی از این فلز رو به داخل ریشه خودشون میکشونن. به نظر میرسه که طلایی که به واسطه ریشه های این درخت جذب میشه با وجود اینکه غلظت بسیار کمی داره میتونه در طول گیاه اونقدر بالا بیاد که به برگ های این درخت اوکالیپتوس برسه. طبق بررسی متخصصین علم روانشناسی یه ترسی وجود داره به نام ترس از طلا یا آوروفوبیا. این ترس به نوعیه که افرادی که به این فوبیا مبتلا هستند در صورت دیدن طلا دچار حمله عصبی یا به اصطلاح پنیک اتک میشن و فرار میکنن. تنفسشون تند میشه، ضربان قلبشون بالا میره و نامنظم میشه. توی برخی از تحقیقات میگن که علتش وجود خاطره‌ای در گذشته و یا اتفاق تلخیه که با دیدن طلا تو ذهن احتمالاً کلمه شمش طلا تو ذهنتون بیاد و بارها اسمش رو شنیده باشین. توی این بخش میخوام کمی در مورد شمش طلا براتون توضیح بدم. شمش طلا قطعه‌ای از همون طلای خامه که عیارش حداقل 995 و حد اکثر 999.9. این شمش‌ها توسط شرکت‌های خیلی معتبری در سراسر دنیا تولید میشن. در کشور ما شرکت‌های خاصی وجود دارن که تحت نظر بانک مرکزی و همینطور اتحادیه طلا جواهر میتونن شمش‌های رو با خلوص 995 تولید کنن.
وزن این شمش‌ها از استانداردهای خاصی تبعیت می‌کنند که یکی از مهمترین این وزن‌ها برای تولید شمش 12 کیلوییه. بزرگترین شمش طلای موجود در جهان یک شمش 250 کیلوگرمیه که در موزه توی در کشور ژاپن به نمایش گذاشته شده. ابعاد این شمش 45.5 سانتی متر در 22.5 سانتی متر است و ارتفاعش به 17 سانتی متر میرسه. اطلاعات مهمی که باید بر روی یک شمش طلا حک بشه شامل مهر کارخونه، جنس شمش، تاییدیه جهانی، نام کشور سازنده، وزن شمش، عیار اون و بارکد اون شمش برای پیگیریه. شمش‌های سوئیسی از معروف‌ترین شمش‌های جهان هستند. حالا یه بررسی داشته باشیم روی اینکه طلا چه تأثیراتی بر محیط زیست میذاره. استخراج طلا از معادن به خاطر به وجود آوردن باطله‌های معدنی که حاوی آلاینده‌ها هستند باعث میشه به اکوسیستم و محیط زیست آسیب وارد بشه. همچنین معدنکاری موجب مختل شدن آرامش مناطق مسکونی که نزدیک معادن هستند و ضرررسانی به حیوانات حیات وحش میشه. بسیاری از این فعالیت‌ها منجر به مهاجرت گونه‌های جانوری منطقه میشن. همچنین آسیب رسوندن به پوشش گیاهی منطقه و یا حتی از بین رفتن این پوشش‌ها از آسیب‌های استخراج طلا و معدنکاری به محیط زیست محسوب میشه. در آخر فکر می‌کنم خوب باشه که چند تا نکته برای نگهداری از مصنوعات طلا رو بهتون یادآوری کنم. با وجود اینکه فلز طلا بسیار مستحکمه و نه دچار زنگ زدگی و نه خوردگی میشه، اما خوبه که برخی از اصول رو در جهت مراقبت از مصنوعات طلا رعایت کنیم. اولین نکته که حائز اهمیته اینه که قطعات جواهرات رو از هم جدا قرار بدیم تا احیانا سنگی روی سنگ دیگه قرار نگیره و به همدیگه فشار وارد نکنن. بهتره که اونا رو زیر نور مستقیم آفتاب، رطوبت، گرما و یا سرمای شدید قرار ندیم. پس بهترین راه اینه که از اونا در جعبه ها نگهداری کنیم. برای محافظت بیشتر از اونا میتونیم اونها رو در دستمال یا پارچه های نخی بپیچیم و سپس توی جعبه هاش قرار بدیم. زیورالات طلای خودتون رو از تماس مستقیم با آب و یا مواد شیمیایی و شوینده ها دور نگه دارید. همچنین برخورد هر گونه چربی با اونها موجب کاهش جلا و درخشندگی اونها میشه. ممنون که تا اینجا منو همراهی کردید. برای ارتباط با من میتونید به صفحه اینستاگرام قیرات پادکست مراجعه کنید. امضا آیدا ایوززاده.